دوستان عزیز، بار دیگر به همه شما سلام و احترام. من میخواستم از انستیتوت مطالعات استراتژی افغانستان که همیشه همین گونه محفل‌های بسیار پرمحتوا و مهم برگزار میکنه تشکر بگویم. بخصوص ما هر باری که میایم در اینجا درباره سیاست و خصوصا بنده در بخش سیاست خارجی زیاد اینجا صحبت کردم، ولی خیلی خوشحالم که این دفعه درباره یک موضوع بنیادی درباره طرح و اندیشه و تئوری امنیت اینجا باید کمی صحبت کنیم. صحبت من در این باره است که تجربه تاجیکان یا تاجیکستان در گذشته و امروز در آفریدن تئوری امنیت چگونه بوده است و در تصور ما درباره حکومتی بهتر چگونه بوده است. ولی از بس که تاریخی تا زمان شوروی ما با بخش‌های دیگری خراسان یک تاریخ است و روندها تقریبا به هم مانند است. با اجازت شما من اون بخش تاریخی رو خیلی مختصر زود میگویم چیزایی که در نظر است، ولی به بخش معاصر که خیلی خاص‌تر تجربه خودی تاجیکستان است یکم مفصل‌تر می‌ایستیم. خب آسیای مرکزی یا برارود یا ماوراءالنهر سرزمینی است که از قدیم در اینجا دولت‌ها وجود داشتند و در اینجا هم نظریه‌های دولت‌داری و هم عملیه دولت‌داری همیشه در کنار هم. گاه ما از متن یک نظریه عملیه خوبه به دست آوردیم، گاه یک عملیه دولت‌داری باعث تولید نظریه‌ها یا تئوری‌های مخصوص دولت‌داری شده است. بنابراین هر دوی این همزمان در تاریخ تمدن ما، در تاریخ دولت‌داری و اندیشه سیاسی ما مشاهده می‌شود. ما در تاجیکستان در وقت آموختن تاریخ اندیشه سیاسی تاجیکان که در علم ما با همین نام آموخته میشد بنابر خصوصیت که در اون حوزه امروز هست، اون رو به 5 دوره مشخص زمان بندی میکنیم. عهد باستان یعنی تا آمدن اسلام، عصرهای میانه یعنی از آمدن اسلام تا نیمه دوم قرن 19 میلادی و نیمه دوم قرن 19 و آغاز عصر 20 که یک دوره باز احیا شوی است و 4م دوره شوروی که 70 سال است از سال 1920 تا 1991 و دوره استقلالیت. یعنی 5 دوره است که تاریخ شناسانی و سیاست شناسانی ما اون رو به طور جداگانه می‌آموزند. از نظر خود روش و مضمونی افکار سیاسی ما اون رو به 2 گروه معمولا در کارهای علمی ما تقسیم می‌کنیم: اندیشه‌های آرمانگرایانه یا اندیشه‌هایی که اونها بیشتر نه به یک زمان یا مکان یا دولت یا جامعه خاص بلکه به طور کلی درباره یک جامعه فرضی و بعضی صفات‌های اخلاقی و ضرورت‌های سیاسی سخن می‌گویند، مثلا مثل خردنامه اسکندری جامی که مثلا درباره یک جای مشخص نیست، بلکه بخش دوم اندیشه‌های واقع بینانه که اندیشه‌هایی که بزرگان و گذشتگان ما درباره یک زمان مشخص یا مکان مشخص یا نظام مشخصی دولتی با نام و ذکر جا و مکان صحبت کردن. خب این بخشی متدولوژی بحثی ما. ولی اگر به دوره‌های تاریخ اندیشه ما از نظر این که درباره قدرت سیاسی و قدرت خوب سیاسی و تامین امنیت چگونه نگاه می‌کردن ما نظر کنیم، ما 4 شاخص یا مشخصه داریم که نظر اون زمان را به قدرت از روی آن اندازه‌گیری می‌کنیم. یکم مسئله منشأ قدرت، یعنی در همون زمان همون نظریه همون مؤلف به منشأ قدرت چی نگاه دارد؟ آیا قدرت را یک پدیده الهی می‌بیند یا قدرت را پدیده دنیوی و زمینی می‌بیند یا قدرت را عرفی می‌بیند؟ بنابراین اگر از نظر منشأ قدرت با آثار عهد باستان خود نگاه کنیم، در تمام آثار باستانی ما قدرت منشأ الهی دارد. حالا میگیم منشأ خداوندی دارد، حالا چی از اهورامزدا یا دیگر خداست. بنابراین در اکثر نوشته‌هایی که از اون دوره ما داریم اینجا اقتباس‌های زیاد آوردیم، مثلا در این سنگ نوشته‌ها از جمله داریوش درباره چگونه به قدرت رسیدن خود
چنین آورده که چون اهورامزدا دید که کار زمین مختل است آن را به من سپرد و همچنین میگوید که اهورامزدا شاهی را به من عطا کرد به فضل اهورامزدا من سلطنت را دارا گشتم. یعنی منشأ قدرت خود را ما از در همین میدیدم. و دوم شاخصی که ما اون زمان دیدگاه اون زمان را ارزیابی میکنیم این چگونه نگاه داشتن اونا به ساختار قدرت است. از نظر ساختار قدرت اکثر اندیشه های زمانی باستانی ما ساختاری قدرتی ما میگیم یک شاهی، یعنی یک مونارشی که در آن یک نفر با عنوان شاه حکومت میکند و این قدرتی ایدئال برای اون زمان است. سوم از نظر طرزی به دست آوردن قدرت یا شیوه رسیدن به حکومت اکثر دیدگاه‌های باستانی ما خودی میراثی بودن حکومت را همچون شیوه درست و مشروعی رسیدن به قدرت می‌دانستند. و شاخص چهارم طلباتی که به قدرت است یا میگیم که تقاضاهایی که جامعه از قدرت سیاسی دارد. از این نظر اگر نگاه کنیم گذشتگان ما در عهد باستان یک سلسله معیارهایی داشتند که در نسبت شاه و قدرت پیش بینی کردن، ولی چون جلسه در بخش امنیت است من مشخصا میگم که مثلا در اوستا یک سلسله تقاضاها از شاه هست که از جمله در اونجا فراهم آوردن آسایشتگی برای رعیت هست که همین به معنای امروز به زبان امروز تامین امنیت مردم است. خب درباره یک شاه خوب وقتی که اونها حرف می‌زدن بیشتر جمشید را همچنین نمونه شاه خوب ارائه می‌کردن و در همین اوستا درباره جمشید چنین یک تصویری است که در زمان او نه خنکی سخت، نه گرمی شدید، نه آفت، نه در آن پیری، نه مرد، نه رشک و نه حسد، نه دیو. خلاصه یعنی یک زمان بسیار ایدئال، یک تصویر ایدئال از جمشید. ولی علاوه بر اون چیزایی نوشته در دوره سامانیان یک تجربه عملی از دولتداری در این عهد باستان داریم که بحثیان امروز استاد گفتن. ولی در برخورد با یا در وقت استفاده میراثی عهد باستانی ما یعنی از قدیم تا دوره اسلامی ما 4 تا مشکلی خیلی خاص داریم که استفاده این آثار را خیلی مشکل میکنه در زمان معاصر. مشکل اول این است که در تمام این آثار با پاکی نژادی و نسبی حاکم بسیار تأکید شده است و امروز محال است که ما این اصل را تطبیق کنیم و حتی در اوستا گفته است که 3000 فرشته در دریاچه کنیسه مسئول این هستند که تخمه شاه را از همه گونه گزند حفظ کنند تا که این تازه باشد. خب و هیچ کسی دیگر جرأت نداشت که این وظیفه را بگیرد. حتی اگر در شاهنامه دیدید که وقتی که کاوه آهنگر قیام کرد و ضحاک را برکنار کرد و حکومت را گرفت، بازم رفتن از کوه فریدون را پیدا کردن که با شیر گاو بزرگ شده بود ولی آوردن گفتن که چون شما از تخمه شاهان ایرانی باید شما حکومت رو بگیرید و ما گرچه قدرت رو گرفتیم ولی صلاحیت حکومت نداریم. بنابراین یک افراط در مسئله اصل و نسب و نژاد شاهنشاهی بود. مشکل اول شروع نکرده. خب باشه. چرا اختصار کردید؟ من نسودم ساعت بفرم. خب مشکلی دیگری بود که خب اینا دیدگاه تئوری یعنی نظریه دینی بودن بیشتر که امروز کاربرد ندارد و دیگر اینکه اینا در قالب ادبیات و شعر و داستان و روایت که آمدن امروز برای متن‌های علمی استفاده اونها مشکل است، چون اگر شروع کنیم میگن اینجا در کنفرانس شعر خواند. خب قسم اصل میانه رو گفتن ما اینجا اختصار میکنیم درباره عصرهای 19 و 20 که ما یک میراثی بسیار بزرگی فکری در بخارا در آسیای میانه داریم که به نام میراث معارف پروران و جدیدان در ادبیات علمی ما خوانده می شود. ولی چون اینجا اختصار کردن آن را نمیگیم، چون البته در اونجا بسیار تفاوت‌های هست که جدیدان و معارف پروران بخارا آغازی
دیدگاه‌های مدرنی تاجیکان درباره قدرت است. یعنی تا عصر 19 ادامه همون طرز دیدگاهی فارابی و غزالی و نظام الملک ادامه می‌یابد، ولی از علامه احمدی دانش ما تیپ دولتی نو، قدرتی نو، دیدگاه نو رو داریم. و در دوره شوروی ما اگر یک دقیقه به دوره شوروی جدا کنیم، در دوره شوروی ما در قدرت شرکت نداشتیم، بنابراین خودی تولید اندیشه سیاسی خیلی ضعیف شد، ولی در این زمان بعضی تحولات به وجود آمد که خیلی جالب است. یکم اینکه تجربه دولتداری شوروی امروز یک میراث ساختاری دولت را به ما گذاشت که همون دوره مدرنیزه شدن اداره دولتی رو ما در این دوره گذاشتیم. از این نظر خود ساختار دولت در تاجیکستان نسبت به همسایه‌های جنوب خیلی مکمل است. خب از طرف دیگر چون در این دوره خود آفریدن اندیشه نبود، ولی آموختن اندیشه‌های گذشته خیلی رایج بود، بنابراین مجموع زیادی ادبیاتی درباره آثار گذشته ما داره و نهایت در دوره شوروی یک تحول بسیار جالبی به وجود آمد که وقتی که فشار دولت شوروی بالای هویت ملی تاجیکی با وجود آمد، خود اندیشه‌های ملی، ارزش‌های ملی یکم مقدس شدند. مثلا در این دوره شما می‌بینید که زبان تاجیکی، فرهنگ تاجیکی و تاریخ، ادبیات، شخصیت‌ها بسیار حالت مقدس گرفتند. مثلا نه در ایران نه در افغانستان مثلا شخصی مثل رودکی و سینا و فردوسی و رومی و اینا اینقدر مقدس نیستن که در تاجیکستان، چون که در این دوره نه پیامبر نه امام نه خلفا هیچ کس نامش اجازت نبود، خلیفه و بزرگای مردم همه ادیبان شدند. بنابراین توسل به ادبیات و توسل به شعر و توسل به فردوسی و رودکی و خیام و سینا یک نوع نجات فرهنگی تاجیکان در این دوره بود. بنابراین خودی هویت ملی و یک اندیشه سیاسی تبدیل شد. این خاصیت این دوره است. و اگر اینجا یک مصرع را از استاد بازار صابر نوشته که اونجا گفتی روز ناآبادیش تاجیک زبان آباد کرد، در زبانش دولتی بی دولتی بنیاد کرد. یعنی میگه که یعنی وقتی که دولتش را گرفتن در همین زبان در هویت خود را یک دولت بی دولتی ساخته حفظ کرد و در نتیجه ما به یک سطح رسیدیم که این بزرگا برای ما همچون ستونهای هویت معنا پیدا کردن. و بنابراین امروز هم اگر شما تاجیکستان روید یک کم حتی افراد درباره پرستش و اهمیتی است. و در دوره استقلال البته فکرهای زیاد است، تماما دیگر نگه. در دوره استقلال فقط خلاصه کنم استاد یک جمله که در دوره استقلال بنابر پیش آمدن جنگ شهروندی برای تاجیکستان مسئله امنیت و یک مسئله بسیار اساسی تبدیل شد. بنابراین گرچه ما تئوری های مکمل امنیتی نداریم، ولی تجربه عملی تأمین امنیت در تاجیکستان است که البته رو میشه نقد کرد یا توصیف کرد، ولی به هر حال یک تجربه زنده است. از جمله چگونه یک دولت ملی را در شرایطی هجوم بیرونی جیوپلیتیکی و در شرایط هنوز مکمل نبودن خودی تجربه دولتداری ملی حفظ کردن یک تجربه بسیار نادر تاجیکستان است که ما را در شکل خطی بعد به شما پیشنهاد می‌دیم. تشکر.